آموزش زبان تالشی بخش 363 تالش این سری اصطلاح تالشی: متوجه شدن، آگاه شدن، سراغنه، دهانه گونی را باز نگه داشتن، سراگته، ابتدای محل جاری شدن آب، سراو، محوطه، حیات، سرا، کپیش، کنایه از پرچانگی، بیهودگویی، سربری، چودن، سازه شیروانی منازل، سربندی، سر بدون پوشش و روسری، سربرنه، تیرک های عمودی در شیروانی خانه های محلی، سرچو، سالم و جوان و پرواری، معمولا در مورد گوسفندان، صرف، یاد کردن از کسی در غیاب او، سرکوره، پلاس مخصوصی که بر پشت چهارپایان قرار میدهند، سرلا، متکا، سرنه.